امشب در 24 حمله پهپادی اسرائیل به خودروی یک فرمانده ارشد حزب الله در جنوب لبنان. رسانه‌های جمهوری اسلامی میگن حسین مکی همرزم سید رضا زاهدی بوده. اردن طرح قاچاق تسلیحات مرتبط با جمهوری اسلامی رو خنثی کرد. رویترز میگه قرار بود این تسلیحات از مسیر سوریه به یک هسته اخوان المسلمین در اردن برسه. تأکید دوباره نتانیاهو بر ضرورت نابودی حماس در رفح. اتحادیه اروپا اما در بیانیه گفته ادامه عملیات در رفح به روابطش با اسرائیل آسیب جدی میزنه. و سوء قصد به جان نخست وزیر اسلواکی ساعتی پیش رابرت فیتسو هنگام ترک جلسه دولت هدف تیراندازی قرار گرفت. از استودیوی ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اسرائیل میگه حسین ابراهیم مکی از فرماندهان ارشد حزب الله لبنان رو در یک حمله پهپادی هدف قرار داده. اسرائیل با انتشار ویدئویی از لحظه حمله به خودروی حامل آقای مکی او رو مسئول طراحی و اجرای چندین عملیات علیه این کشور معرفی کرده. بنا به گزارش رسانه‌های جمهوری اسلامی این فرمانده حزب الله همرزم محمد رضا زاهدی فرمانده ارشد سپاه پاسداران بوده که در حمله اسرائیل به کنسولگری ایران در دمشق کشته شد. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی چه میدونیم در مورد او و کشته شدنش، چه تأثیری میتونه روی زمین بذاره؟ درود خدمت شما و همه مردم ایران. خب حسین مکی البته یکی از قدیمی های حزب الله بوده، یعنی شاید جزو نیروهای مؤسس حزب الله محسوب می شده، اما یک ارزشی که اینجا ترورش یعنی شاید داره برای حزب الله اینه که حسین مکی البته نقش ها بعد از 7 اکتبر خیلی فرق کرد به دلیل اینکه خب خیلی از نیروها حذف شدن و اونها جایگزین شدن، اما حسین مکی همون جایی به زاهدی نزدیک بوده که او در قسمت مالی، حمایت مالی و حمایت تسلیحاتی بسیار شخص مهمی بوده. او مسئول حمایت تسلیحاتی از خیلی از این گروه ها بوده، قبلا در سوریه خیلی از اینها را انجام داده. او کسی بوده که مستقیما با تهران رفت آمد داشته و با تهران همکاری انجام میداده. خب میدونید که خیلی از این نیروها شاید از مدیریت حزب الله، از شورای حزب الله، شورای عملیاتی، شورای فرماندهی دستور میگیرن، اما این شخص کسی بوده که مستقیما بوده. به همین دلیل که محمد رضا زاهدی تنها ایرانی جزو شورای حزب الله بوده، ولی نقشی که اون داشته بعد از 7 اکتبر نقش نظامی تری بوده. عرض کردم قبلش موضوع مالی، حمایت مالی و تسلیحاتی بوده، اما اون در میدان حضور داشته. چیزی که اینجا ارزش خبری داره موضوعش اینه که اون سیاستی که اسرائیل داشت میبرد جلو، یعنی وقتی که حزب الله مثلا موشک پراکنی میکرد به مناطقی انجام میداد، اون موقع حزب اسرائیل میاد و عملیات‌های هدفمند انجام میده. عموما مثلا نمیاد 50 تا موشک بزنه به لبنان، میاد یک اهداف مهمی رو مورد هدف قرار میده. اینجا داره نشون میده که با همه اتفاقاتی که افتاده باز هم اشراف اطلاعاتی اسرائیل وجود داره، باز هم میتونه هدف انجام بده. از اون ور شکست برای اردوگاه جمهوری اسلامی سنگین‌تر میشه، چون این افرادی هستن که خودشون جایگزین افراد درجه یکی بودن که اینها رده دوم بودن. وقتی اینها حذف میشن دیگه رده سوم باید به میدان بیاد و خیلی کار سخت‌تر میشه. آقای رجبی، بعد از حملات موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی به اسرائیل، خب این گمانه‌زنی وجود داشت که شاید اسرائیل هم در عملیاتش علیه منافعی که مستقیم و غیر مستقیم به جمهوری اسلامی ربط داره، چه میخواد در سوریه باشه چه در لبنان، شاید محافظه‌کاری بیشتری بکنه. آیا الان این حمله و کشته شدن این فرمانده حزب الله نشان از این داره که اسرائیل دوباره برگشته به همون فرمول قبلیش؟ بله، اسرائیل میدونه که بالاخره باید هم به نتیجه گیری برسه در موضوع غزه و از اون بر میدونه که با حزب الله یه درگیری کامل خواهد داشت. چه روزی کجا خیلی مهمه. اینجا حذف این افراد در اون روزی که درگیری بزرگ باشه دست اسرائیل رو بازتر میکنه. اما این پیامی که اسرائیل داره به جمهوری اسلامی و اردوگاه جمهوری اسلامی میده، با وجود اینی که حزب الله یک مقداری دوز عملیاتاشو بیشتر کرده، اون به استراتژی قبلش باز میگرده و این میتونه یک زمینه چینی باشه که شاید دوباره افرادی از جمهوری اسلامی و خود سپاه رو هم مستقیما مورد حمله قرار بده. ممنونم از شما. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی.
رویترز به نقل از 2 منبع آگاه اردنی گزارش داده این کشور یک طرح مشکوک رو در زمینه قاچاق سلاح توسط جمهوری اسلامی خنثی کرده. هدف این طرح کمک به مخالفان حکومت این کشور برای انجام اقدامات خرابکارانه بوده. به گفته این منابع، تسلیحات از سوی شبه نظامیان تحت حمایت جمهوری اسلامی در سوریه به یک هسته اخوان المسلمین در اردن ارسال شده که با شاخه نظامی حماس ارتباط داره. به گزارش رویترز، این محموله زمانی که اعضای این گروه حدود 2 ماه پیش دستگیر شدن ضبط شد. حماس مشارکتش در هر گونه اقدامی که امنیت اردن رو هدف قرار بده رد کرده. حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن با ماست. آقای هاشمی، الان این اولین بار نیستش که اردن به شکلی در میانه دعواهای جمهوری اسلامی و اسرائیل قرار گرفته. چطور می‌بینید رویکردی رو که اونها نشون دادن تا الان در امان در مقابل تهران؟ از 2 سال گذشته در واقع جمهوری اسلامی فعالیتاش رو علیه اردن تشدید کرده. به همین اندازه هم اردن اقدامات پیشگیری خودش رو تشدید کرده. منتها الان وضعیتی که پیش آمده وضعیت خیلی خطرناکیه برای اردن. البته اردنی‌ها گفتن که ما داریم در این زمینه تحقیقات انجام میدیم و اطلاعات خیلی کمی ارائه دادن. منتها مثل این که جمهوری اسلامی اردن رو به عنوان یکی از مهمترین اهداف بعد از اون 4 پایتخت عربی که تصرف کرده یا به شکلی شبه نظامیان خودش رو بر آنها مسلط کرده، الان اردن در واقع یک هدف بسیار مهم برای جمهوری اسلامی، هم مرز اردن، هم مرز عراق، هم مرز سوریه است و پایگاه آمریکایی اونجا هستش و به غزه و فلسطین هم کرانه باختری هم نزدیکه. به همین خاطر الان به عنوان یک هدف مهم این مسئله مطرح میشه. منتها چیزی که الان عملیات رو انجام میده، عملیات خیلی خیلی سری داره انجام میشه. اون گروه حزب اللهی که در سوریه هستش اسلحه رو میبرن در مرز اردن، اونجا دفع میکنن و بعد عکس میگیرن و از طریق اون نقطه های مربوط به GPS در واقع اونها رو در اختیار گروهی که در داخل اردن هستن. به همین خاطر هم اخوان المسلمینی که در اردن الان داره نفی میکنه که هیچ رابطه‌ای با این قضیه نداره، هم جمهوری اسلامی و هم حماس، چون که اثبات این قضیه الان خیلی خیلی سخته برای اردن. و موضوع اخوان المسلمین دیگه موضوع حماس نیست. بسیار از کشورهای عربی منطقه هم نگران نفوذ احتمالی این گروه هستند در کشورهای خودشون. دقیقاً هم همینطور. ببینید اخوان المسلمین در اردن از سال 1945 فعاله، یعنی دومین کشور عربی که اخوان المسلمین در اون فعالیت کرده اردنه. بعدش از سال 1956 در واقع در انتخابات شرکت کرد و تقریباً در همه انتخابات بعدی بجز انتخابات سال 1997 که بعد از صلح وادی عربه بین اسرائیل و اردن شکل گرفت، انتخابات را در اون سال تحریم کرد، در همه انتخابات شرکت کرد. یعنی بخشی از جامعه اردن یک حزب جبهه عمل اسلامی هم داره قبلا قضایای مربوط به حکومت شریعت اسلامی رو مطرح میکرد برای اردن، الان دست از این نظریه برداشتن. منتها تیم حماس در لبنان و بخصوص دار و دسته آقای صالح الاروری الان به شکل مجزا مثل اینکه داره عمل میکنه و این تیمی هم که دستگیر کردن قبلا با صالح الاروری در ارتباط داشته و با جمهوری اسلامی. هم میدونید که مهمترین فردی که در لبنان برای حماس کار میکرد و به جمهوری اسلامی نزدیک بود همین آقای صالح الاروری که توسط اسرائیل کشته شده. بنابراین الان نشون میده که جمهوری اسلامی چقدر به این هدف مورد نظر خودش در اردن اهمیت میده. ضمن اینکه باید اشاره کرد که اردن خیلی تلاش کرد که با جمهوری اسلامی روابطش رو بهبود بده، منتها هر دفعه یک مسائل جدیدی رو و یک سری مسائل جانبی، مثلا در مورد ائمه شیعه در اردن که خود اردنیان نمیدونن اصلا اینها کجا دفن هستن. ممنونم از شما. حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن دی سی با ما.
همزمان با آمادگی اسرائیل برای حمله به رفح، اسوسییتد پرس میگه دولت جو بایدن به کنگره آمریکا اطلاع داده که بیش از 1 میلیارد دلار کمک تسلیحاتی به اسرائیل ارسال میشه. پیشتر کاخ سفید اعلام کرده بود به خاطر نگرانی درباره استفاده از تسلیحات آمریکایی برای کشتار غیرنظامیان ارسال یک محموله رو تعلیق کرده. در همین حال تام کاتن عضو جمهوریخواه سنا و 20 سناتور دیگه طرحی رو ارائه کردند که در صورت تصویب دولت بایدن رو ملزم میکنه تمام تسلیحاتی رو که برای سال 2024 و 2025 به اسرائیل برنامه‌ریزی شده بود تحویل بده و حقوق افرادی رو که برای جلوگیری از ارسال این سلاح‌ها تلاش کنند قطع کنه. آمادگی اسرائیل برای حمله گسترده زمینی به رفح در حالیه که اتحادیه اروپا در بیانیه از اسرائیل خواهان پایان عملیات نظامی در رفح شده و گفته ادامه این عملیات به مناسبات بین دو طرف آسیب میزنه. در همین حال بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته حدود 500,000 نفر از مناطق جنگی در رفح تخلیه شدند. یک سخنگوی دولت اسرائیل هم از قاهره خواسته به ساکنان غزه اجازه بده وارد مصر بشن. نگرانی از یک حمله زمینی گسترده به رفح در حالی بیشتر شده که معترضان اسرائیلی در روزهای اخیر گاه مانع رسیدن کاروان امداد به فلسطینی‌ها شدند. مهداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول و بن سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو با ما هستند. با آقای فرهمند شروع می‌کنم. به نظر میرسه که علیرغم همه رتوریک سیاسی که از طرف‌های مختلف حتی از متحد مهم اسرائیل آمریکا شنیدیم که محدود خواهند کرد کمک‌های به خصوص نظامیشون رو اگر اسرائیل به رفح بخواد حمله بکنه، ولی به عمل که داریم میرسیم به نظر میرسه که خیلی تأثیر معناداری روی زمین نداره. اشتباه میکنم آیا؟ کاملا درسته. ما فراموش نکنیم که آمریکا و اسرائیل با هم پیمان‌های نظامی دارن، پیمان‌های امنیتی دارن. آمریکا تعهداتی به اسرائیل داره و این پیمان‌ها رو نمیتونه آقای بایدن بیاد پس بکنه. و مهمتر از اون این که اساساً دیپلماسی آمریکا بر پایه اتحاد با اسرائیل بسته شده. دو کشور متحدن، دو کشور دوستن. یعنی ما هیچ وقت نمیتونیم انتظار داشته باشیم از آمریکا که بیاد و از قالب کشور متحد خارج بشه و حتی بشه بی‌طرف در یک نزاعی. آمریکا به شکل اعلام شده متحد اسرائیل. در نتیجه هر نوع کم کردن از حمایتش از اسرائیل باید توجیهات خیلی محکمی داشته باشه و یک حد و مرز داشته باشه که رابطه دو کشور رو از حالت دوستی و اتحاد خارج نکنه. آقای سبتی، خیلی ها الان دارن انتقاد میکنن از نحوه عملیات در رفح و در این حال تصاویری که در آخر همین گزارش هم منتشر کردیم وقتی میبینیم شهروندان عادی اسرائیل کمک هایی که به سمت فلسطینیان میرن و تخریب میکنن و به خیابان میریزند، خب تصویر جالبی نشون نمیده. چه هست واکنش دولت اسرائیل به افکار عمومی جهان؟ بله، از طرفی عملیات در رفح میشه گفت شروع شده و امروز معلوم شد و فاش شد در تلویزیون اسرائیل در ساعات عصر که حتی رئیس ستاد ارتش دیروز در روز استقلال اسرائیل بعد از مراسمی که بوده در ظهر در خونه رئیس جمهور او به رفح میره با تعدادی از ژنرال ها اونجا یک جلسه برپا میکنن و در واقع میشه گفت حمله اسرائیل به رفح شروع شده. تا مقداری هم اون گام‌های خودشون رو تعمیق کردن در قسمت مرکزی رفح، ولی خبر زیادی بروز نمیدن چون خب شاید نمیخوان حماس پی ببره از این موضوع. در مورد مسئله این خرابکاری در کمک رسانی ها، متاسفانه این موضوع شده تبدیل به یک حربه سیاسی بین احزاب، مخصوصا احزاب تندروی اسرائیل. اینهایی رو که دیدین که این کار رو انجام میدن و واقعا کار مضری هست برای این وجهه اسرائیل. یکی دو تا کامیون رو میگیرن و اون اجناس رو مثلا خراب میکنن. اینها اکثرا از طرفداران احزاب تندرو هستن و با اینکه میدونن این هیچ فایده‌ای هم نداره چون یکی دو تا کامیون هست و در مقابل 500-600 کامیون شاید بیشتر
که وارد غزه میشه اصلا یک کار بیهوده‌ای هست. ولی درست مثل تبلیغات جمهوری اسلامی واقعا یک عده انگار از اونجا دارن کپی میکنن اون تبلیغات بیهوده رو و میخوان برای فردای مثلا این دولت شاید یا فردای این جنگ خودشون رو برای رأیگیری و برای انتخابات شاید آماده کنن و این موضوع رو به وجود میارن که هیچ فایده‌ای که نداره و بسیار مضر هم هست. به خاطر همین آمریکا حتی در بحث قبلیتون هم شما الان گفتین در سوالتون که آمریکا با اسرائیل چه میکنه. خب چرا دولت کاری الان نمیبینم نیروهای پلیس اونجا باشن، چرا کاری نمیکنن در مقابل اینها؟ بله درست به خاطر همین، چون گلوی دولت اسرائیل متاسفانه الان در دست همین دو سه احزاب تندرو هست. آقای نتانیاهو مجبور میشه با اینها راه بیاد و از کارهاشون چشم‌پوشی کنه متاسفانه و ما در واقع در این مخمسه سیاسی گیر افتادیم که همین الان مثلا 2-3 ساعت پیش هم آقای گالانت وزیر دفاع یک انتقاداتی داشت نسبت به کل دولت و خب مسلماً شخص مورد نظرش نتانیاهو بود، بالاخره اونه که رئیس دولت هست و میگفت چرا ما حرف فردای جنگ رو نمیزنیم اونجور که دنیا توقع داره و خب آقای نتانیاهو مثل اینکه به خاطر باز فشارهای احزاب تندرو و نمیخواد که دولتش بیفته باز اومد و روی حرف این که ما فعلا میجنگیم فقط تاکید کرد. ببینید هر حزب دیگه بیاد بالاخره باید حماس رو نابود کنه. این در اصل موضوع، در عمل این خواهد موند. مسئله اینه که وجهه اسرائیل رو این احزاب تندرو آنچنان خراب کردن که باعث دلخوری و دلسردی و ناراحتی بین کشورهای غربی و حامی اسرائیل با دولت اسرائیل شدن و این کار واقعا مضریه. آقای فرهمند، نخست وزیر اسرائیل همین اواخر گفته بود که 4 گردان دیگر از حماس باقی مونده که در رفح است و قصد نابودی اونها رو دارن. واقعا چقدر فکر میکنید که اصلا ممکن هستش که اتفاقا با حمله نهایی تمام عیار در رفح کار حماس به پایان برسه یا دست کم توان نظامیش به شدت تضعیف بشه؟ آقای سبتی در اشاره‌ای که به صحبت‌های آقای نتانیاهو کردند در پاسخ به یوآف گالانت یک جمله خیلی جالبی رو که آقای نتانیاهو گفت رو بهش اشاره نکردن. آقای نتانیاهو گفتش که من حاضر نیستم که حماسستان رو به فتحستان تبدیل بکنم. دقیقاً این دو کلمه حماسستان و فتحستان رو به کار برد. یعنی من حاضر نیستم، چون آقای گالانت گفته بود که من حاضر نیستم که در آینده اداره مدنی و حتی اداره نظامی غزه رو ارتش اسرائیل به عهده بگیره. یعنی نمیخواد در آینده غزه ارتش اسرائیل همچنان اونجا به عنوان نیروی اشغالگر حضور داشته باشه و در مقابلش آقای نتانیاهو گفت به هیچ وجه حاضر نیستش که غزه رو به فتح، یعنی به تشکیلات خودگردان تحویل بده و صحبت‌های بسیار تندی علیه فتح کرد و گفتش که اونها تروریسم رو تقویت میکنن و اینکه 80% فلسطینی‌ها موافق آن کاری هستند که حماس در 7 اکتبر کرد. بنابراین این دو یک شکاک عمیقی رو در واقع دستگاه حاکمی اسرائیل نسبت به مسئله غزه و آینده غزه نشون داد. به هر حال اگر عملیات ارتش اسرائیل در غزه با موفقیت و پایان برسه و بتونه تمام این باریکه رو ارتش اسرائیل بهش مسلط بشه، اگر بخواد همچنان در اونجا حضور داشته باشه باید تن بده به یک جنگ فرسایشی طولانی خیابانی. یعنی مادامی که در اونجا حضور داشته باشه، مثل زمانی که در جنوب لبنان مثلا ارتش اسرائیل حضور داشت و به شکل مداوم و همه روزه با لبنانی‌ها درگیر بود، در اینجا هم همینطوره، چون که اونجا هر کسی که در غزه زندگی میکنه دشمن نظامیان اسرائیلی است که در غزه به عنوان نیروی اشغالگر حضور خواهند داشت و از هر فرصتی برای حمله به اینها استفاده میشه و در غزه برای مدت طولانی جهنم خواهد شد. شما یک افغانستان بعد از حمله آمریکا در نظر بگیرید که فشرده‌اش کنید خیلی کوچولو در حد غزه، ولی به همون اندازه حوادثی که مثلا علیه آمریکایی‌ها در افغانستان میشد یا علیه آمریکایی‌ها در عراق، همون میخواد از این به بعد در این غزه اتفاق بیفته و این چیزی است که به نظر میاد آقای گالانت نمیخواد پیش بیاد، در حالی که آقای نتانیاهو خیلی با صراحت و تندی گفتش که در واقع در غزه در آینده باید در کنترل مستقیم اسرائیل باشه. ممنونم از هر دوی شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول و بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو.
رافائل گروسی میگه در سفر اخیرش به ایران جمهوری اسلامی به انجام گفتگوی جدی با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تمایل نشون داده. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با اشاره به اینکه واشنگتن و تهران کانال دو جانبه‌شون رو باز نگه داشتن به فاینانشال تایمز گفته که بعد از مذاکرات در ایران احتمال داره که روابط پرتنش بین تهران و این آژانس وارد مرحله‌ای متفاوت بشه. آقای گروسی حدود یک ماه پیش به دعوت محمد اسلامی رئیس سازمان اتمی ایران و در زمانی که تنش‌ها بین تهران و اسرائیل و آمریکا در حال افزایش بود به ایران سفر کرده بود. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشک، من در این مصاحبه‌های اخیر آقای گروسی هی دارم سعی می‌کنم رصد بکنم که بالاخره چه هست نگاه او به برنامه هسته ایران. خیلی در وسط راه میره، بالاخره این تصویر روشنی رو نمیده که آیا آژانس کاملا کور هست در مورد فعالیت‌های با احتمال نظامی جمهوری اسلامی یا هنوز رصد کافی داره بر برنامه‌های هسته ایران. شما چطور می‌بینید حرفای او رو؟ اون چیزی که از حرفاش برمیاد اتفاقا امروز اگر اشتباه نکنم یا توی یکی از صحبت‌هاش با گاردین گفته بود یا همین توی فاینانشال تایمز بود، یادم نیست دقیقاً، اشاره کرده بود که هنوز آژانس میتونه تایید بکنه که فعالیت‌های هسته ایران صلح‌آمیزه، ولی اگر همین رویه ادامه داشته باشه ممکنه روزی نه چندان دور فرا برسه که نتونه یه همچین موضوعی رو تایید بکنه و نتونه صحه بذاره به اینکه فعالیت‌های هسته ایران صلح‌آمیزه، که اون وقت جهان با یک تلاطم ممکنه مواجه بشه. به هر حال وضعیتی که آقای گروسی داره میدونیم کار ساده ای نیستش در یک شرایط بسته ای، تو شرایطی که بین دو کشور متخاصم ایالات متحده به طور خاص و ایران داره سعی میکنه بازرسی انجام بده و این وسط زینفان دیگه هم هستن که تاثیرگذارن از داخل ایران، نیروهای خارج از ایران، همه اینها توی شرایطی که پرونده هسته ایران جلو میره تاثیرگذارن. بنابراین خیلی راحت احتمالاً نمیتونه صحبت بکنه، ولی بر اساس ارزیابیایی که خب CIA آمریکا هم حداقل اعلام کرده به نظر میاد فعلا به اندازه کافی چشم و گوش دارند غربی ها، حالا به طور مستقیم چه از نظر بازرسی آژانس یا شیوه های جاسوسی دیگه، که فکر میکنن که کماکان میتونن کنترل بکنن و هنوز ایران به اون مرحله خروج از NPT یا آزمایش بمب یا دستیابی به همچین تکنولوژی هایی نرسیده. در مورد اظهارات مقامات جمهوری اسلامی از جمله رئیس پیشین سازمان انرژی اتمی که گفته ایران همه ابزار لازم برای ساخت یک سلاح هسته‌ای رو داره، میگه که اینها اشتباه میکنن که چنین اظهاراتی میکنن و ممکنه جامعه جهانی رو گمراه بکنه و معادلات جهانی رو تغییر بده. چقدر فکر میکنین نشان از این داره که آقای گروسی در واقع این باور رو نداره که اتفاقا ایران به دنبال سلاح هسته‌ای است و فکر میکنه اینها فقط شعارهای سیاسی هستند؟ نه اینکه لزوما باور نداشته باشه، من فکر میکنم حداقل از منظر عمومی مشخصه که یک بخشی در ایران به دنبال این هستند که ایران قابلیت بازدارندگی هسته‌ای رو داشته باشه. حالا این میخواد مدل این باشه که توانایی ساخت سلاح هسته‌ای مثل خیلی از کشورها در یک مدت بسیار کوتاه رو داشته باشه، یا اینکه شیوه کره شمالی رو بره. به دلیل اینکه عضو NPT هست ایران خیلی سخت میشه تصور کرد که ایران بتونه در چنین شرایط بازرسی واقعا عملاً همچین کاری رو بکنه. از طرف دیگه میدونیم به هر حال درس‌های برنامه هسته ایران به دلیل خرابکاری‌های متعدد، ترورهای متعددی که توی این سال‌ها اتفاق افتاده مشخصه که درس اطلاعاتی، نشر اطلاعاتی توی این سیستم وجود داره و غربی‌ها از جمله آژانس احتمالاً مطلع هستند که توانایی ایران چقدر و ساخت سلاح چقدر سلاحی که واقعا بتونه کاربردی باشه چقدر ممکنه زمان ببره و پیچیدگی‌های خودش رو داشته باشه. بنابراین من فکر می‌کنم بیشتر از احتمالاً دونستن عمق نظامی ایران این اطلاعات برمیاد تا اینکه باور آقای گروسی به طور خاص باشه، چون می‌دونیم به هر حال محافظه‌کار هست و از رؤسای آژانس هست که تلاشش برای کنترل پرونده ایران هست. اینطور نیست که خیلی نسبت به ایران چشم پوشی بخواد بکنه. من فکر می‌کنم بیشتر اون چیزی که در ایران هست خواست یک گروهی هست که فکر می‌کنم واضح هزینه‌ای که توی این سال‌ها تحمیل شده بابت پرونده هسته‌ای قابلیت بازدارندگی نظامی رو داره. منتها دو رویکرد متفاوته که آیا واقعا ایران نیاز داره یک بمب داشته باشه یا اینکه قابلیت دستیابی سریع به بمب رو داشته باشه، که به نظر میاد هنوز از اون هم فاصله داره. ممنونم از شما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن.
خسرو بشارت زندانی عقیدتی بامداد چهارشنبه 26 اردیبهشت بعد از 14 سال حبس در زندان غزلحصار کرج اعدام شد. او یکی از 7 متهم پرونده‌ای بود که حکم اعدام 6 نفرشون قبلا اجرا شده. اونها به محاربه، افساد فی الارض، هواداری از گروه‌های سلفی و قتل عبدالرحیم تینا متهم شده بودند. تینا امام جماعت مسجد خلفای راشدین مهاباد بود که به دست افراد ناشناس کشته شده بود. بشارت و دیگر متهمان این پرونده بارها در نامه‌های بر بی اساس بودن اتهام‌های انتسابی به خودشون تاکید کرده بودند. همکارم شاهد علوی با جزئیات بیشتر به ما پیوسته. شد از این 7 نفر هنوز کامران شیخ خوشبختانه زنده هست، منتها خب خطر اعدام داره چون حکمش سر جاش هست و این نگرانی هست که به انفرادی منتقل بشه. نکته قابل توجه تو این پرونده فکر کنم قبلا در موردش صحبت کردیم، این هست که اینها در یک مرحله به افساد فی الارض و محاربه متهم شدن که خب معنای حقوقی در دنیای حقوقی نداره، فقط در ایران معنی داره و از طریق اتهام قتل امام مصطفی اهل سنت مسجد خلفای راشدین مهاباد به اسم استاد تینا. منتها هم خانواده ایشون در واقع اومدن شهادت دادن که این صحت نداره، هم شواهد و مدارک و اسنادی ارائه نشد. اینها رو در یک پروسه خیلی عجیب و غریب خیلی مدت طولانی نگه داشتن. ابتدا اشاره بکنم به اینم مهمه گفتنش که 3 نفر از این بچه‌ها، یعنی در واقع مأمورین، میریزن به خونه اینها همزمان. 3 نفرشون بازداشت میشن: ایوب کریمی، فرهاد سلیمی و داوود عبداللهی. 4 نفر دیگه‌شون یعنی کامران شیخ، خسرو بشارت، قاسم آبستو، انور خضری اصلا بازداشت نشده بودن. وقتی جایی در سفر بودن برمیگردن میگن بچه‌ها رو گرفتن. خب اگه اینها کاری کرده بودن که خودشون میدونستن در قتلی، در جنایتی دست دارن، آدم جانی که خودش نمیره خودشو معرفی بکنه بعد بزنه زیرش، خودشون با پای خودشون میرن اداره اطلاعات مهاباد و میگن که دنبال ما اومدین، ما کاری نکردیم، بفرمایید اگر مسئله است. اینا رو بازداشت میکنن. بازداشت موقت در قوانین ایران 1 ساله، یعنی 1 سال میشه یک فرد رو نگه داشت، باید تا اون 1 سال حتما دادگاهی بشه. در مورد این نقشه، در مورد این بچه‌ها از در واقع 16 آذر 88 اولین باری که حتی یک قاضی رو از نزدیک می‌بینن سال 92 هست. بعد سال 94 دادگاه تشکیل میشه، سال 95 حکم میگیرن، حکم نقض میشه، 97 دوباره تایید میشه. در قاضی صلواتی شواهدی وجود داره، افینا گزارش داده که اصلا به وکیل اجازه دفاع ندادن. بعد چطوری اینا اعتراف کردن؟ یکیشون همین خسرو که امروز اعدام شد و چند روز پیش در واقع کامران انور پسر عمش اعدام شده بود تو این پرونده. ایشون خودش میاد میگه که من رو آویزون میکردن ساعتها از سقف، بعد با کابل زیر پام چنان میزدن که احساس میکردم داره مغزم میاد تو دهنم. زیر فشار شکنجه شدید که همراه با ضرب و شتم و آسیب دیدگی جدی اینها بوده، اینو ازشون امضا گرفتن که بله هر چی شما میگید همینه که ما کردیم. بعد که به بند منتقل میشن نامه نوشتن، نامه‌هاشون بیرون اومده که ما جرمی مرتکب نشدیم و مثل سایر موارد دیگه که در سالهای گذشته به وفور دیدیم قربانی یک سناریوسازی امنیتی بودن. یک امام مصطفی اهل سنتی به دلیلی که نمیدونیم کشته شده. اینا میخواستن کسانی رو متهم بکنن که باعث این قتلن. این 7 نفر رو که عقاید دینی داشتن اما هیچ کار خلاف قانونی حتی طبق همون قوانین جمهوری انجام ندادن، اینا رو بازداشت میکنن تو این پرونده، 14 سال نگه میدارن، بعدن دارن دونه دونه به تعبیر سازمان حقوق بشر ایران میبرن پای چوبه دار تا به قتلشون برسونن. این اون چیزی که اتفاق افتاده. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی. نشان شجاعت سال 2024 نشست ژنو برای حقوق بشر و دموکراسی امروز به ایران اینترنشنال اهدا شد. علیاصغر رمضانپور سردبیر اجرایی خبر ایران اینترنشنال و پوریا زراعتی از مجریان این شبکه این جایزه را به نمایندگی از ایران اینترنشنال دریافت کردند. مایه افتخار من هست که از جانب 25 نهاد شرکت کننده در نشست ژنو این جایزه شجاعت رو به پوریا زراعتی و علیاصغر رمضانپور اعطا کنیم که از جانب ایران اینترنشنال این جایزه رو دریافت می‌کنند. از جانب مردم شجاع ایران همینطور که هر روز اعتراض خودشون رو ادامه میدن و شجاعت اونها الهام بخش مردم جهان بوده که به واسطه گزارشگری ایران اینترنشنال از این شجاعت با خبر شدند.
بشنویم بخشی از صحبت‌های همکارم بردیا افشین رو که لحظاتی بعد از اعطای جایزه به ایران اینترنشنال در ژنو برای ما گزارش میداد. درسته که ما خیلی خوشنودیم از این که چنین نشستی تو این مقیاس اینجوری ارزش گذاشته درباره کار ایران اینترنشنال به عنوان یک رسانه‌ای که با وجود همه سختی‌ها تلاش میکنه که نگاهی پرسشگر داشته باشه، نگاهی نقادانه داشته باشه و مثلا حاکمیتی چون جمهوری اسلامی ایران رو در مقام پاسخگویی در بیاره. جمهوری اسلامی که از سوی این نهادهایی که برگزار کننده این نشستن به عنوان یک ناقض فاحش حقوق بشر شناخته میشه و ما روایتگر اون نقض حقوق بشر از سوی اونا دونسته شدیم با همون نگاه پرسشگر و نگاه نقاد. این جای بسیار خوشبختی، اما دقایق پیش پوریا زراعتی اینجا تکرار کرد که این در واقع تقدیری است از مردم ایران، مردمی که برای دموکراسی تلاش میکنن، برای حقوق بشر و این حرفی دیروز هم در نشستش اصغر رمضانپور تکرار کرده بود و واقعا هم اون خوضوع و خشوع ما نیست که بگیم که این نشان تقدیری است از اونها، ولی جای خوشبختی داره که این تلاش اینجا از سوی مجامع بین المللی، از نهادهای حقوق بشری، نهادهای غیر دولتی، این اجماع بزرگشون در این نشست حقوق بشر و دموکراسی ژنو دیده شده. ولی خب بازم اون جایی که برای ما ارزشمنده همون پیام مردم ایرانه که اینجا در همین سالن هم تکرار شد، زن، زندگی، آزادی، اون تجلی تمام اون پیغام هایی که اونها میدن و خب هم تمام تلاشمون اینه که بتونیم بازتابی باشیم از ندای مردم ایران. اما برگزار کنندگان قبل از اینکه این نشان رو اهدا کنند به ایران اینترنشنال اشاره داشتن به سختی های کار ایران اینترنشنال. آره، در حالت کلی خیلی سخته که هر روز صبح از مصیبت‌ها و مشقت‌های یک ملت گفت، اما در این حال هم شیرینه که از امیدهاشون گفت و از مطالباتشون. این تلخ و شیرین کار ایران اینترنشنال. بخش از صحبت‌های بردیا افشین بود، همکارم در ژنو. همزمان با عقب نشینی نیروهای ارتش اوکراین از مناطقی در خارکیف در شمال شرقی این کشور، رئیس جمهوری اوکراین تمامی سفرهای برون مرزیش رو به تعویق انداخته. عملیات زمینی ارتش روسیه در خارکیف که از هفته پیش شروع شد همچنان ادامه داره و سربازان روسیه در حال پیشروی در این منطقه هستند. همزمان ستاد کل ارتش اوکراین شرایط جنگی فعلی در این کشور رو دشوار خوند. از زمان آغاز حمله جدید ارتش روسیه از 5 روز پیش، شهر خارکیف، دومین شهر بزرگ اوکراین و مناطق اطرافش تحت محاصره نیروهای روسیه قرار دارند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه گفته که از طرح چین برای حل و فصل مسالمت‌آمیز بحران اوکراین حمایت میکنه. آقای پوتین که فردا قراره به چین بره، گفته پکن درک کاملی از آنچه پشت این بحران نهفته است داره و روسیه آماده گفتگو برای حل مناقشه اوکراین. پکن بیش از 1 سال پیش طرحی 12 ماده ارائه کرد که اصول کلی برای پایان دادن به جنگ اوکراین رو بیان می‌کرد اما به جزئیات نمی‌پرداخت. وزیر خارجه آمریکا هم در پایان سفرش به کیف اعلام کرده واشنگتن یک محموله کمک نظامی به ارزش 2 میلیارد دلار دیگه به اوکراین ارسال میکنه. آقای بلینکن همچنین گفته که ممکنه در هفته‌های آینده رئیس جمهوری اوکراین با جو بایدن دیدار کنه. وزیر خارجه آمریکا با اعلام این خبر در یک کنفرانس خبری در کیف گفته واشنگتن از نشست صلح اوکراین در سوئیس که ماه آینده برگزار میشه حمایت میکنه. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه در همین رابطه به ما ملحق شدن. با سمیرا شروع میکنم. چقدر آقای بلینکن میتونه خرسند باشه از نتیجه سفرش با توجه به حملاتی که الان در خارکیف میبینیم؟ حملات در خارکیف بسیار گسترده است فرداد و بر اساس آخرین اخباری که ما روز سه‌شنبه داریم، ارتش اوکراین بخش‌هایی از نیروهای خودش رو خارج کرده از مناطقی از شمال شرق این کشور. روسیه داره پیشروی بیشتری انجام میده، بخش‌های بیشتری رو اونطور که رسانه‌های روسی مدعی هستند تونسته به دست بیاره. آقای پوتین هم در یک گفتگویی که انجام داده با یک رسانه چینی پیش از اینکه سفر
خودش به پکن رو بخواد آغاز بکنه، مدعی شده که روحیه سربازانش خوب هست و اون چیزی که لازم دارند رو دولت روسیه باید در اوکراین در اختیارشون قرار بده و همینطور هم مدعی شده که آماده مذاکرات هست، مذاکره برای برقراری آتش بس در اوکراین و این مذاکرات باید به گونه‌ای باشه که منافع روسیه رو هم در نظر بگیره. این از روسیه و اونچه که حالا داره در اطراف خارکیف و در شمال شرق اوکراین اتفاق میفته. اما از این منظر که چقدر بلینکن دستاوردهای مهمی داشت این سفرش، این اولین سفری هست که آقای بلینکن انجام میده، 2 روز رو در اوکراین گذروند. اولین سفر بعد از اینکه کنگره اون بسته کمک‌های مالی خودش به اوکراین رو تصویب کرد، معادل 61 میلیارد دلار. به هر حال مبلغ قابل توجهی هست، ولی در این فاصله‌ای که تصویب نمی‌کرد کنگره، خب اتفاقات دیگری افتاد. اگر رسانه‌های اجتماعی اوکراینی‌ها رو نگاه بکنیم، نارضایتی زیاد هست از اون چیزی که دولت ایالات متحده انجام داد. آقای بلینکن یک سخنرانی مشترک بسیار طولانی با همتای اوکراینی خودش آقای کولبا داشت و در این سخنرانی اشاره کرد که 2 میلیارد دلار دیگر کمک خواهند کرد به اوکراین. احتمال داره که آقای بایدن به زودی در جای دیگری که مذاکرات صلح اوکراین برگزار خواهد شد در یک کشور اروپایی با آقای زلنسکی دیدار بکنه. اما نکته دیگری که تا حدودی مناقشه برانگیز بوده در این سفر این بود که شب گذشته به وقت محلی اوکراین آقای بلینکن در یک کافه زیرزمینی در اوکراین در کیف گیتار به دست گرفت و یکی از آهنگ‌های نیل یانگ به نام Rocking in the Free World، ترکوندن در جهان آزاد رو نواخت و این بسیار بکلش داشته، با انتقادهای مواجه شده از افراد مختلف در اوکراین که معتقد هستند زمان مناسبی نبوده برای آقای بلینکن که بخواد این ترانه رو بخونه، بیاد اونجا The Rocking in the Free World رو بخواد در اوکراینی که وسط جنگ هست، روسیه‌ای که داره مدام در شمال شرق این کشور بمباران انجام میده، افراد زیادی کشته و مجروح شدن، بخواد این رو بخونه و میشه دید که آقای بلینکن شاید زمانه رو با 1994 که آقای کلینتون رفته بود در پراگ ساکسیفون مینواخت 5 سال بعد از انقلاب مخملی جمهوری چک اشتباه گرفته و در حال حاضر شاید اوکراین هنوز آماده این نیست که بخواد گیتار نواختن اون و راکن رول کردنش رو ببینه فرداد. آقای سعدزاده، شما چقدر فکر میکنید که ممکنه آمریکا اصلا شرایط امروز رو اشتباه گرفته؟ سوای از گیتار نواختن وزیر خارجه آمریکا، میلیاردها دلاری که در اوکراین دارن خرج میکنن و این بسته جدیدی که حالا 2 میلیارد دیگر هم بهش دارن اضافه میکنن، روی زمین چه تأثیری داره وقتی میبینیم که خارکیف رو درست 1 روز بعد از سفر وزیر خارجه آمریکا روسیه داره بمباران میکنه؟ واقعیت این است که این حملات روسیه به علت همون تأخیری بود که آمریکایی ها انجام دادن، چون هفته ها هم دولت آقای زلنسکی هم کشورهای اروپایی متعدد از آمریکا میخواستن، چون آمریکا بزرگترین تامین کننده سلاح بود برای اوکراین که وارد عمل بشه و چون آمریکا وارد عمل نشد، آلمان مدتها جای آمریکا رو گرفت. یعنی آلمان تقریبا تبدیل به بزرگترین کمک کننده بود، ولی آلمان به تنهایی نمیتونه این داستان رو اداره بکنه. به همین علت مسافرت متعددی وزیر امور دفاع آلمان به اونجا کرد، آقای اولاف شولتز صدر اعظم آلمان اونجا کرد و بالاخره شانسی پیدا شد به این با سازشی که آقای بایدن کرد به هر حال یک پاکیجی تصویب کردن و این آمده این کمک ها و این کمک ها مقداری دیر آمده. به همین علت هم هست که بعضی‌ها حدس می‌زنن که این حمله اساسی روسیه هنوز نیست. بعضی از متخصصان نظامی میگن که این حمله‌ای که در اطراف خارکیف شده در حقیقت برای انحراف افکار چون میگن در پشت مرزهای اوکراین در بخش دیگری از جبهه روسیه نیروهای بزرگی رو تجمع داده و در تابستان حمله بزرگتری خواهد کرد و شاید در چشمانداز این کنفرانسی که به ابتکار چینی ها میخواد برگزار بشه، پوتین تصور میکنه که اگر این حمله انجام بگیره در اون مذاکراتی که انجام خواهد گرفت دست بالا رو خواهد داشت برای معامله های بیشتر. ممنونم از هر دوی شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه.
نخست وزیر اسلواکی در بیرون محل تشکیل جلسه دولت تیراندازی شده و به شدت زخمی شده. بر اساس گزارش‌ها روبرت فیتسو هنگام استقبال از جمعیت در مقابل یک مرکز اجتماعی فرهنگی که محل تشکیل جلسه دولت بوده هدف گلوله قرار گرفت و ضارب او هم بازداشت شده. آقای فیتسو از ناحیه شکم، دست و پا مورد اصابت گلوله قرار گرفته. رئیس جمهوری اسلواکی گفته از حمله وحشیانه و بیرحمانه به نخست وزیر کشور شوکه شده. من شوکه شدم. همه ما از حمله وحشیانه و بیرحمانه به نخست وزیر روبرت فیتسو شوکه شدیم. اتفاق مهمی افتاده که ما هنوز نمیتونیم درکش کنیم. حمله فیزیکی به نخست وزیر در درجه اول حمله به یک فرده، اما همزمان حمله به دموکراسی. هیچ گونه خشونتی قابل قبول نیست. لفاظی‌های نفرت انگیزی که ما در جامعه شاهدش هستیم منجر به اعمال نفرت انگیز میشه. خواهش میکنم بیایید تمومش کنیم. پلیس ضارب رو دستگیر کرد و مطمئناً اطلاعات بیشتری رو به دست میاره. تا اون زمان لطفاً سریع قضاوت نکنید و به مهمترین چیز در حال حاضر فکر کنید، اینکه روبرتو فیتسو هر چه سریعتر بهبود پیدا کنه. همکارم راضیه دانش از استودیو دیگر ما همینجا در واشنگتن دی سی به ما پیوسته با تازه ترین جزئیات در مورد وضعیت نخست وزیر اسلواکی. راضیه. بله فرداد، امروز به وقت محلی در اسلواکی نخست وزیر این کشور هدف چند گلوله قرار گرفت. نخست وزیر 59 ساله اسلواکی آقای روبرت فیتسو در حالی که داشت از ساختمانی به نام خانه فرهنگ در شهر هندلووا که در 150 کیلومتری پایتخت این کشور قرار داره بیرون می اومد، شاهدان محلی گفتند که یک مرد که اسم اون رو جورج سی اعلام کردند به نخست وزیر نزدیک شده و در حالی که در ابتدا تلاش می‌کرده با او دست بده، اسلحه خودش رو بیرون درآورده و چند گلوله به او شلیک کرده. این گلوله ها به شکم، بازو و دست و پای آقای فیتسو برخورد کردند. به دلیل شرایط حاد و وخیمی که گزارش شده نتونستن نخست وزیر رو به پایتخت منتقل کنند، بلکه اون رو به نزدیکترین بیمارستان در همون شهر منتقل کردند. حساب کاربری آقای فیتسو گفته که باید برای سلامتی هرچه بهتر او دعا بکنیم، اما در عین حال شرایط اون وخیمه و چند ساعت آینده میتونه برای او خیلی تاثیرگذار و تصمیم گیرنده باشه. واکنش‌های جهانی تا حالا چطور بوده؟ فعلا همه دنیا در شوک به سر میبره. از رئیس کمیسیون اروپا گرفته که گفته بود از این خبر وحشتناک واقعا شوکه زده هست، تا تمامی کشورهای همسایه اسلواکی، مجارستان، رومانی، چک، همه اونها گفتن واقعا از شنیدن این خبر در شوک هستند. نخست وزیر بریتانیا ریشی سوناک گفته که این عمل شنی هیچ جایی در اتحادیه اروپا و در سراسر اروپا نداره و عاملان اون باید هر چه سریعتر دستگیر و مجازات بشن. خود دولت اسلواکی هم همچنین در بیانیه گفته که این اقدام که اون رو یک اقدام تلاش برای ترور نخست وزیر نامیده، گفته این اقدام یک انگیزه سیاسی داره. اما اینجا در واشنگتن دی سی هم رئیس جمهور آمریکا بیانیه‌ای صادر کرد و در اون بیانیه گفت که آماده سفارت آمریکا در اسلواکی آماده ارائه هر گونه کمکی هست که نخست وزیر نیاز داشته باشه. ممنونم از تو همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو دیگر ما در واشنگتن دی سی. بیننده بیننده برنامه 24 هستید از ایران اینترنشنال. دونالد ترامپ ساعتی پیش اعلام کرد با جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا به مناظره خواهد نشست. رئیس جمهوری سابق آمریکا با انتشار پستی در شبکه اجتماعی تروت نوشته دعوت‌های جداگانه شبکه‌های خبری CNN و ABC برای مناظره با بایدن رو میپذیره. ترامپ در پستش بایدن رو بدترین رئیس جمهوری تاریخ آمریکا و تهدیدی برای دموکراسی خونده. ممنونم که بیننده ایران اینترنشنال هستید و برنامه 24 تا برنامه بعدی بدرود.